به نظر میرسه رسیدن. تو این تختو مرتب کن، من برم مادر جونو بیارم. کیه؟ یه لحظه. بله، شما دوست زن داداش زرین هستین مگه نه؟ داداش فرهان خونه است؟ نه خیر، اینشون نیستن. پیش مادر جون توی بیمارستانن. شما باهاش کار مهمی دارین؟ آره، میخواستم باهاش حرف بزنم. خاله هم بیاد خوبه، جلوی اون میتونیم حرف بزنیم. تا اون وقت ما داخل منتظر بمونیم؟ آره، میتونید بیاید داخل و منتظر مادر جون بمونید. باید با هم دیگه حرف بزنیم. بفرمایید چی شده؟ موضوع آبروی خونتونه. خاله‌رم اگه صدا بزنید خیلی خوب میشه. بزرگ خونتونه، به نظرم حتما باید اینجا باشه. راستش موضوع اینه که مادر تازه از بیمارستان مرخص شده. دکترها گفتن که باید از هر استرسی دور نگهش داریم. پس هرچی میخواین بگین میتونیم به من بگین. من فعلا به هیچ وجه نمیتونم سلامتی مادرم رو به خطر بندازم. آره حرف شما درسته، اما ما بدون دیدن مادرتون نمیتونیم از اینجا بریم. شما لطفاً صداشون بزنید. نه خیر، من حتما باید برم پیششون. میخوام ببینم میرم باز چه حرفی برای گفتن داره. مادر بهتون گفتم که نگران نباشین. من حواسم به همه چیز هست. شما فقط باید استراحت کنید. نه، حرف اینا رو میشنوم بعد. بریم ببینم چی میخوام بگم. از اومدن آدمای محترمی مثل شما میتونم حدس بزنم چی میخواید بگید، اما بازم میخوام از دهن خودتون بشنوم. این که اینجوری پا شدین اومدین، پس حتما یه موضوع مهمی برای شما هست. برای ما که موضوع مهمیه، ولی شاید برای شما نباشه. ایران لطفاً اگه درست حرف بزنیم ممنون میشم. شما چی؟ میتونید ساکت بمونید؟ ما حرف بزنیم؟ ببینید، با مرگ پسر جوونتون اون غمی که سر شما و این خانواده اومده، اونو خیلی خوب میتونیم درک کنیم. اما پسر شما به عروس بیوتون زیادی توجه میکنه. این چه مزخرفیه داری میگی؟ کی به شما حق اینو داده به خونم بیاین و از من انتقاد کنین؟ انتقاد که میشد آقای محترم. وقتی نگاه های شما روی زن نامحرم باشه، پس اهل محل مشخص انتقاد میکنند و دهنشون باز میشه و حرف میشنوید. شما از پسرتون بپرسید عروس جوونتون رو در آغوش گرفته بود و کجا رفته بود؟ چون قش کرده بود، نمیتونست رو پاش وایسته، برای همین تا ماشین بردنش. هرچی که بود شما نباید این کارو میکردی. این چه مزخرفیه؟ یه انسان بیهوش افتاده من بذارم همونطور بمونه فقط به خاطر اینکه شما خوشتون نیاد؟ ببینید همه چی واضحه. اون دختر جوونه، اینطوری تنها تا آخر عمرش نمیتونه توی خونه بمونه. پس بهترین کار اینه که براش شوهر خوب پیدا کنید. اونو از اینجا بفرستی. ببینید ما هم خوشمون نمیاد هر دفعه برای این موضوع بیایم خونتون. اینجا خونه ماست و اینکه تو خونمون چی کار میکنیم یا چی کار نمیکنیم واسش به اجازه شما نیاز نداریم. به هیچ عنوان. دیدی؟ من از اولشم گفتم که اینا قبول نمیکنن. همینجوری فقط ما دوتا رو احمق فرض میکنن. مراقب حرفات باش دختر. در واقع شما باید مراقب باشید. گاهی به بهونه مریضی بچه شبا از خونه میرن بیرون، گاهی هم به بهونه قش کردن تارا میرن بیرون. هرچی خواستید بگید گفتیم. الان دیگه میتونید از اینجا برید. شما پسرتون رو نصیحت کنید. جایی داره زندگی میکنه که نمیتونه با بقیه دعوا کنه و در ضمن ما شنیدیم که به خاطر این رفتاراش زنش خونه رو ترک کرده و رفته. دارم بهت اخطار میدم، اگه یک کلمه دیگه از دهنت در بیاد تو از خونم برو. دارم میرم. مادر، شما خودتون رو ناراحت نکنید. اینا چرت و پرت میگن.
برای بستن دهن اینا فقط یه راه وجود داره فرهان. تو با تارا ازدواج کن. حرفای شما روی چشمم مادر، اما یاورم میخواست این کارو بکنه. میخواست که تارا ازدواج کنه. تارا از خونه اون پیش ما پناه آورد. اگه ما هم این تصمیم رو بگیریم، پس اون بیچاره کجا بره؟ یه وقت نشه که این تصمیمتون آخرین پناهگاه اونا هم ازش بگیره. ربا میرے حال دا محرم تو آ مجھے پار لگا دے تو. برای بستن دهن اینا فقط یه راه وجود داره فرهان. با تارا ازدواج کن. مادر جون با دونستن همه چی چطور میتونه بگه که با داداش فرهان ازدواج کنم؟ و داداش فرهان، من هیچ وقت از این نگاه بهش فکر نکردم.